تماشا یکی از راه‌های شکوفا کردن علاقه‌های فطریه. شما رو به تماشا ببرم. تماشا فطرت آدم رو شکوفا میکنه. با یه آیه قرآن شما رو میبرم تماشا. خواهش میکنم برو این آیه قرآن و نظیر این آیه قرآن رو پیدا کن. سحرگاهان تو خلوت خودت، تو تنهایی، تاریکی، تو خلوت خودت، با سکوت، هیچکی نباشه، خودت تنها باشی. این آدابی که دارم بهت میگم من درآوری نیست. این آیه قرآن رو بخون. الم تر ان الله یسجد له من فی السماوات و من فی الارض و الشمس و القمر و النجوم و الجبال و الشجر و الدواب. نمیبینی همه دارن برای من سجده میکنن؟ نمیبینی؟ درختان، حیوانات، آسمان ها، زمین، خورشید، ماه. نمیبینی همه دارن سجده میکنن؟ خدا دستتو گرفته میبره تماشا. تماشا چی کار میکنه؟ کسی که تو فطرتش این سجده رو دوست داره یک کمی تماشا کنه دلش میخواد، میگه خدایا دلم میخواد، منم دوست دارم سجده کنم. تو رو کشیده به تماشا. نگاه کن. ندیدی؟ الم تره؟ ندیدی؟ خدا انتظار داره ببینی، بخوای، دلت بخواد. اتفاقی که تو جبهه ها می افتاد میدونید چی بود؟ بچه ها می رفتن تماشا. خدا شاهد به تعداد شما من جوانهایی دیدم که اومده بودن تماشا. بعد یه دفعه عاشقی رفیقشون رو می دیدن، بال و پر زدنشون رو، و بعد پرپر شدنشون رو. بعد به خدا می گفتن خدایا دلم میخواد. این مسیر شکوفایی فطرت. بری تماشا. رفتی تماشا، برو ببین. با تماشا حل میشه. کونوا مع الصادقین وارکعوا مع الراکعین. امان از این معیت. یه دفعه دلت میخواد. آقای بهجت میفرماید که این که زندگی اولیاء خدا رو خاطراتش رو بخونی مؤثرتر از کلاس اخلاقه. روشنه؟